زنگی با آتش نشانی نمیخورد. ظاهرا ارتباطات کاملا قطع شده بود. چرا مدرسه؟ چه چیزی هست اون مدرسه که بخواد دچار انفجار بشه و انفجار اونجا رو بخوام بزنن؟ بی اطلاع بودید؟ بی اطلاع بودن. فقط به ما زنگ زدن که بیای بچه‌هاتون رو از مدرسه ببرید. خوب به این خون نگاه کنید. این خون دانش آموزان ماست که روی این قرآنه. کسی اونجا زنده نبوده و همه پیکرها متلاشی. خانواده ها به این امید داشتن که پیکر بچه‌شون رو حداقل پیدا کنن. درسته؟ بله. صدا زد ناخنگیر برام بیار. اومد بیرون از حمام، بهش گفتم که ناخنگیر رو برای چی می‌خواستی؟ گفت فعلا بمانه. گفتم نه واقعا ناخنگیر رو برای چی می‌خواستی؟ همکاران صدا آقای زاکری یه نفر اینجا زنده است. محمد رضا جان بیام. به سختی حرف میزد. بعد ازش پرسیدن که این چی کارته؟ گفت بابا به. بسم الله الرحمن الرحیم. همه چیز از آن پیمان آغاز شد. آنگاه که امین الله راه حقیقت را برای ابدیت نشان داد. اما حقیقت در کربلا با خون حسین علیه السلام امضا شد. حقیقتی از غیرت نخلستان‌های جنوب تا ایستادگی جنگل‌های شمال و ناگهان انفجار نور. انقلابی که در آتش دفاع مقدس صیقل خورد و در دفاع از حریم حرم بالغ شد. اما آزمونی سخت فرا رسید. داغ جانکاه رهبرمان در میان شعله‌های جنگ رمضان. ما از قدیر آمدیم، در کربلا آموختیم و امروز در راه قدس منتظر طلوع خورشید. او خواهد آمد. اوست که میراث‌دار عدالت است. میراث. بسم الله الرحمن الرحیم. رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر یکایی که شما بینندگان عزیز و محترم برنامه میراث. امیدوارم که عزاداری هاتون مورد قبول درگاه حق قرار گرفته باشه. روایت امشب ما، شب دوم برنامه میراث، روایت دلاور مردی آتش نشانی هست که 28 ساعت تمام در کنار پدر و مادرهایی بود که ذره امید داشتند تا فرزندانشون سالم به آغوششون برگردند. روایت پرواز فرشته ها در ساعات اولیه جنگ سوم. هستیم محضر جناب آقای زاکری و جناب آقای زارعی. امشب روایتشون رو میشنویم. به میراث خوش آمدید. سلام عرض میکنم جناب آقای زاکری، جناب آقای زارعی عزیز. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید و به اینجا تشریف آوردید، به برنامه میراث قدم بر سر چشمان ما گذاشتید. انشاءالله روایت شما رو میشنویم. سلام علیکم، بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. مهران زاکری هستم، مسئول آتش نشانی و خدمات ایمنی شهرداری میناب. بنده افتخار این رو دارم که خدمت رسانی به شهروندان عزیزم رو بر عهده دارم در حوزه ایمنی، اطفاء حریق و امداد و نجات و باعث افتخاره که بنده برای شهروندانم خدمتی کرده باشم.
بزرگوارید خیلی خوشحالیم، انشالله روایتتون رو میشنویم. ممنونم از شما، بفرمایید. متاسفانه یک روز خیلی سختی برای میناب رقم خورد. اون روز من در دفتر محل کارم مشغول کار ارباب رجوع بودم که متاسفانه صبحش من خبردار شدم که بیت حضرت آقا رو مورد حمله قرار داده اسرائیل جنایتکار و خیلی مضطرب بودم از این حادثه و بالاخره خب در جریان این حادثه همش ذهنم درگیر این موضوع بود که چرا این اتفاق افتاده، چجوری دفعه این اتفاق افتاد که بالاخره یه ارباب رجوع اومده بود توی دفتر محل کارم و کار اون رو داشتم انجام میدادم. تقریبا ساعت نزدیکای 11 بود. یه صدایی داره به گوش میخوره. صدای اصلا من فکر این نمی‌کردم که توی میناب انفجاری بخواد رخ بده. توی روز اول جنگ دلیلی نمیدیدید که دلیل نمیدیدم که میناب توی اون روز اول جنگ و مدرسه دچار این اتفاق و این انفجار بشه. ولی خب سراسایی به گوش میخورد. صدای اول وقتی من به گوشم رسید فکر نمی‌کردم که صدای انفجاری باشه. صدای دوم یکم باز هم ذهنم رو مشغول کرد که این صدا چیه، ولی خب صدا خیلی واضح نبود. ولی خب تقریبا من احساسم بر این بود که حالا شاید روی دریا داره اتفاقی میفته، انفجاری رخ داده. یعنی 2 انفجار به فاصله نزدیک به فاصله نزدیک، بله. و انفجار سوم دیگه منو مجبور کرد، چون خیلی صدا زیاد بود و منو مجبور کرد که بیام ببینم که این اتفاق، این صدای از کجا در اتفاق افتاده. من رفتم از پنجره نگاه کردم، دیدم که همکارای آتش نشانی من از توی آسمان اومدن توی محوطه دارن به آسمان نگاه میکنن. خودم رفتم پایین ببینم چه خبره. حتما اتفاقی رخ داده که همکار رفتن همه سراسیم دارن به آسمان نگاه میکنن، به اطراف دارن نگاه میکنن. و بیسیم هم که اون در اختیارم بود صدایی نمی اومد که حالا بخواد از مرکز پیام آتش نشانی. ارتباط قطع شده بود؟ اصلا ارتباط قطع شد. هیچ ارتباطی ما نداشتیم با بیرون. اون لحظه ای که اتفاق افتاد ما تقریبا 7-8 دقیقه هیچ اطلاعی نداشتیم که کجا انفجار اتفاق افتاده که ما بخوام نیروهای امدادی رو اعزام کنیم. فقط منتظر این بودیم که به ما اعلام کنن. داشتیم توی محوطه نگاه می‌کردیم، همه منتظر بودیم که حالا شاید زنگ تلفن آتش نشانی به صدا دریا و اعلام این حادثه کنن. هیچ اطلاعی، هیچ زنگی با آتش نشانی نمیخورد. ظاهرا ارتباطات کاملا قطع شده بود. و یه دفعه متوجه شدیم که از سمت جنوب مرکز شهر میناب یه دودی بلند شد. دود مشاهده کردیم. این بچه‌ها یه دود اون سمت داره مشاهده میشه. ولی خب ما نمی‌دونستیم که این دود چقدر با اینجا فاصله و کجا مورد هدف قرار داده شده. درست. دیگه خب منتظر بودیم که حداقل زنگی بزنیم. ما خودمون زنگ می‌زدیم، بالا فکرمون بر این بود که خدای نشاید سپاه رو زده. سپاه هم تقریبا توی جنوب مرکز شهری و جنوب آتش نشانی بود. ما دوستانی که تو اون منطقه زندگی میکنن شهرک المهدی زنگ میزنن، ولی متأسفانه تلفن‌ها ارتباط این امکان ارتباط با اون منطقه رو نداشت، هیچ ارتباطی برقرار نمیشد. بله. و حالا همینجوری منتظر بودیم. یه دفعه گفت پس بچه‌ها یه کاری کنیم، بریم حداقل به سمت دودو بریم. یه اکیپ ماشین پیش رو اعزام کردن به سمت حریق، ولی غافلیم که کجا اتفاق افتاده. گفتم حداقل بریم به این سمت، شاید حالا ما پیدا کردیم کجا اتفاق افتاده. ماشین اول اعزام کردیم و خودم هم حالا پشت سر بچه‌ها با ماشین شخصی خودم اومدم و ترافیک خیلی سنگینی بود. یعنی یه جوری بود که همه مردم اون شهر، من ذهنم بر این بود که همه مردم دارن به اون سمت جنوب، یعنی اون سمت نمی‌دونم که سمت مدرسه، خود مدرسه اتفاق افتاده، ولی همه داشتن به اون سمت میرفتن برن ببینن چه اتفاقی افتاده. ولی خب من هنوزم مطلع نبودم که خود مدرسه این اتفاق افتاده، ولی خب دود رو می‌دیدم از تو ماشین آتش نشانی بالاخره زودتر محل رسیده بود و از طریق بیسیمی که در اختیار من بود همکار من درخواست کمک کردن. مدرسه شجر طیبه رو زدن. درسته من اون لحظه خبردار شدم که مدرسه دچار انفجار، ولی خب هنوز مشخص، یعنی همکار من به سر صحنه نرسیدن، ولی خب اون دودو دیدن که توی خود مدرسه این اتفاق افتاده. خب بهتون سوال نشد که چرا این همه مکان برای زدن، چرا مدرسه؟ این هم خیلی فکرشو داشتید؟ نه مثلا فکرشو نمی‌کنم که مدرسه دچار این انفجار. چرا مدرسه؟ چه چیزی هست اون مدرسه که بخواد دچار انفجار بشه و انفجار اونجا رو بخوان بزنن؟ هیچ چیزی ما نداشتیم به غیر از دانش آموز. و خودم رو رسوندم به اون نزدیکای مدرسه بودن که بچه‌ها گفتن
اون سر اکیپ تیم عملیاتی که اعزام شده بود درخواست کردیم بچه‌ها دستگاه‌های آواربرداری، پیکور، سنگ فرز، هر چیزی که توی ماشین رو هست بردارین بیارید که مدرسه رو زدن و مدرسه کاملا تخریب شده. شما کی فهمیدید که مدرسه رو زدن؟ تقریبا یه 15 کیلومتر بیرون شهر بودم. بی اطلاع بودید؟ بی اطلاع بودم، فقط به ما زنگ زدن که بیای بچه‌هاتون رو از مدرسه ببرید. چه ساعتی زنگ زدن؟ تقریبا همین ساعت 1 رو قبل از اتفاق. 11 و چند مدرسه رو زدن؟ 11 و 23 دقیقه. 11 و 23 دقیقه زدن، 1 رو قبل از اتفاق. قبل از اتفاق اینا بهشون گفتن که آقا موقعیت اضطراریه، بیای بچه‌هاتون رو ببرید. شما هم که فاصلتون دور بود. فاصله دور بود، زنگ زدیم به یکی از دوستا، اون تا مثلا رسید به یه فلکی داریم بهش میگن فلکی فرودگاه. خب اون میدون که رسید دیگه مدرسه رو زده بودن. کسی بهتون اطلاع نداد موقع اصابت؟ بله همون دوستیم که فرستاده بودیم خب اطلاع داد فقط خودتو برسون مدرسه. دیگه نگفت که مثلا مدرسه چه اتفاقی افتاده، چه اصابتی داشته، یا موشک زدن یا کلا مدرسه تخریب شده. فکر میکردین که موشک زده باشن؟ نه اصلا از فکر همچین چیزی. فقط خواستید خودتون رو سریع برسونید که سریع فقط چه برسونم مدرسه ببین چه اتفاق افتاده. خب آقای زاکری ادامه گفتگو. بعد اینکه درخواست کمک از همکارانم شنیدم، بلافاصله از طریق بیسیم گفتم خب بس اکیپ‌های دیگه هم تیم‌های دیگه هم بلافاصله بیام. ما 3 تا اکیپ در آن واحد داریم و به محض اینکه خودم رسیدم توی مدرسه بالاخره اون واقعا خیلی ترافیک سنگینی بود. حالا بچه‌های انتظامی کلا راه بسته بودن که بالاخره تجمع ماشینا اونجا اتفاق نیفته. خودم رسوندم به مدرسه و همه می‌دویدن به سمت در مدرسه. یه راهروی داشت از کنار خیابون که همه می‌دویدن که برن توی مدرسه. همه که میگن شامل خانواده‌ها بود یا هنوز خانواده‌ها نیومده بودن؟ خانواده‌هایی که رسیده بودن و تمام افرادی که تو اون مسیر بودن، تو اون منطقه بودن، همه داشتن می‌دویدن به سمت مدرسه. شما مگه از لحظه اول انفجار چقدر مگه فاصله داشت که خانواده‌ها متوجه شده بودن و زودتر خودشون رو رسونده بودن؟ شاید خیلی از خانواده زمانی که به اینا اطلاع داده بودن که بیان بچه‌ها رو ببرن، اونا در جریان بودن. آره شاید خیلی از خانواده‌ها هم که اونجا بودن، سرویس مدارسی که بودن اونجا هم شهید شدن. بعدش که من رسیدم توی مدرسه، ماشین اولیه ما رسید توی مدرسه و داشت طبقه دوم رو شعله آتش رو خاموش می‌کرد. یه نفر داشت شعله طبقه بالا خاموش می‌کرد و بقیه همکارم که اونجا بودن خب به سمت اون پیکر شهدا داشتن جمع می‌کردن از اطراف. دقیقاً چه ساعتی رسیدید؟ نمیشه دقیق، چون من تمام ذهنیتم بر این که خودم برسونم اونجا. آره میدونید چرا میگم؟ من به بیننده ها عرض کنم که آقای زاکری به عنوان تیم آتش نشانی و امدادی 28 ساعت از زمانی که رسیدن تا زمانی که کار آواربرداری و امدادشون تموم شده 28 ساعت بیوقفه کار کردن و تلاش کردن. من به این خاطر میپرسم که ابتدای ورودتون کی بوده، چه ساعتی بوده و خروجتون به چه شکل بوده، از این بابت پرسیدم. بالاخره بین این ساعت 11:30 تا 12 بوده احتمالاً. بله خب تقریبا حالا ساعت 11:30 همکار ما اعزام شدن و با این ترافیک اونجا تقریبا نزدیک به ربع ساعت طول کشید تا همکار ما به اونجا محل رسیدن، چون واقعا ترافیک بود و فاصله هم زیاد بود. از طرف دیگه خب وقتی من رسیدم اونجا دیدم که این اتفاق رخ داده، بلافاصله فراخواندن همه پرسنل آتش نشانی که اونایی که شیفت و غیر از شیفت رو دعوت کردن که همه بیان به سر صحنه با خودروهای شخصی خودشون بیان به اونجا و راهی رو که از بیراه بود من به همکارم به مرکز اعلام کردم، همکاری که میخوان باشون تماس بگیریم که بیان به محل. از سمت یه بولاری داریم که حالا هنوز احداث نشد، از اون سمت ترافیک زیاد نبود و همکار از اون سمت آدرس رو بهشون میدن که از اون سمت بیان وارد محل بشن و دیدم که بالاخره خب تیم دوم اطفای دوم ما هم به محل رسید، خودروی آتش دوم و سوم رسید به محل و تیم آتش مشغول آواربرداری شدیم. خب الان از موقعیتی که هستید همه تیم‌های امدادی رسیدن و شما الان از این ساعت به بعد از این لحظه مشغول آواربرداری و کارهای امدادی میشید. تعریف کنید. من از که رسیدم خودم اونجا یه تیم امدادی که حالا همون لحظه اول رسیده بود از یه راهروی که وارد اون راهرو مدرسه میشد
مدرسه شهری طبیعی من اون خدمتتون عرض کنم که یه طبقه بالاش دخترانه بود، طبقه پایین پسرانه بودن که یه حیاتشون به سمت مدرسه دیوار کشیده، از یه قسمت از بالا به سمت پشت حیات داشت و یه حیات هم به سمتی که حالا دانشجو پسر اونجا بودن. کاملا تخریب شده بود. یه سوال، همه گفتن که مدرسه دخترانه شجره طیبه مینا، طبقه بالاش دخترانه، پس یه طبقه بالا دخترانه بوده، طبقه پایین پسرانه بوده. اسم مدرسه پسرانه چی بود؟ رهپویان خلیج فارس. رهپویان خلیج فارس. حالا مخاطب‌ها، بیننده‌ها بیشتر با مدرسه شجره طیبه دخترانه آشنا هستن. بله. خب بفرمایید. وقتی رسیدم بالاخره خب تیم اولی اونجا بود و وارد اون راهروی شدم که همکار من اونجا بودن. دیدم 2 نفر از تیمی که حالا ما تیم اول رفته بود اونجا مشغول برداشتن تیکه‌های بتون و آواری که اونجا بود برای بیرون آوردن شهدایی که اونجا گیر کرده بودن. بلافاصله خب من اینا رو 2 نفر رها کردم و رفتم دور اون محوطه که واقعا خیلی فضای بزرگی تخریب شده و کل اون از 2 طبقه اومده بود پایین، یعنی تقریبا نصف مدرسه اومده بود پایین. رفتم نگاه کردم که از کدوم سمت بالاخره شاید کسی اگه زنده باشه اون لحظه بتونم خودم کمک کنم بیارمش بیرون و اولیای دانشجو هم اومده بودن، یعنی دنبال بچه‌هاشون کم کم داشتن اضاف می‌شدن تو به حیات مدرسه. و تیم‌های بعدی ما هم رسیدن، تیم بعدی و 2 تا اکیپ بعدی امدادی ما رسیدن و من تقسیم کار کردم با اون تعدادی کمی که اون لحظه بودیم، تقسیم کار کردم و رفته که زمان می‌گذشت همکارای بعدی ما به سر صحنه رسیدن و ما تقسیم کار کردیم و همکارا رو 3 نفر 4 نفر یه اکیپ کردیم که از هر طرفی زودتر بخوام وارد اون محل بشیم و دسترسی سریعتر داشتیم برای پیدا کردن حالا پیکر شهدای عزیزمون. و از طرف دیگه مردم هم داشتن واقعا می اومدن به سر صحنه که کمک کنن. واقعا من اینجا هیچ وقت زحمات مردم مینا رو هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. این همدلی هیچ وقت این نبوده. همدلی با این همه استرسی که شاید همه ما فکر شاید دوباره بخوان اینجا حمله بشه، ولی مردم اصلا صحنه رو رها نمی‌کردن. هر کسی هر تجهیزاتی که داشت، از تجهیزات آواربرداری، بالاخره ما تیمی آتشی که داشتیم تمام تجهیزات در خور اون آور نداشت که بخوام ما مثلا 10 تا پیکو رو داشته باشیم یا 10 تا سنگ فرز داشته باشیم، ولی خب در حد تعداد خودرویی که داشتیم ما تجهیزات برای خودرو در حد پیکو و سنگ فرز و قیچی اینا داشتیم، ولی کفاف اون آوار نبود. ابزار فروشی ما داشتیم که واقعا آقای سالاری من هیچ وقت محبت این عزیز رو فراموش نمی‌کنم. تجهیزات از لازم موتور برق، سنگ فرز، پیکور، بیلچه، صد رو آورده بود، صدای نو در موتور برقای آشبند اصلا باز نشده آورد اونجا، خودش در اختیار نیروی امداد، در اختیار مردم قرار داشت و هر کسی که جدا از آیه سالاری عزیز ما تجهیزات توی خونه داشت، افرادی که حالا جوشکار بودن، هوابرش آورده بودن، خودجوش و خود شهرداری بودن پای کار، همه اومده یعنی به بودن. غیر از نیروهای امدادی و حالا نهادها، خود مردم، هیچ کس فکر نمی‌کرد که یک روزی توی مینا این چنین حادثه‌ای پیش بیاد با این حجم آوار. دقیقاً. و اینجا این نتیجه این شد، این همدلی زیاد شد برای اینکه بتونن قدمی بردارن. بله. پدر مادرام اومدن، همه منتظرن ببینن که کی بچهش سالم از زیر آوار بیرون میاد. شما تو اون محوطه‌ای که آوار برداری می‌کردین پیکر هم دیدید؟ بله. ما پیکرهای زیادی رو از زیر آوار آوردیم. چه پیکرهایی متاسفانه که شناسایی نبودن، چه پیکرهایی که اصلا جدا از شناسایی نشدنشون نصف بدن، بالا تنه بود، دست بود، یه جایی که ما میدیم اصلا فقط یه پا افتاده، یه دست افتاده، ما نمیتونیم تشخیص بدیم که این دست برای کیه، دست مال کیه. و در حین آواربرداری که ما داشتیم کار انجام میدادیم، یه جاهایی بود که ما 6-7 نفر پیکر شهدای عزیزمون اونجا یه جا بودن و در کنار معلمشون. ما اینو بعداً فهمیدیم که این معلم بچه‌ها رو تو بغل گرفته که از حالا بالاخره استرس نداشته باشن. یعنی قبل از انفجار مدرسه انفجاراتی بوده که بچه‌ها ترسیدن. بله. بعد اینجا کنار معلمشون بودن دقیقا. تا به اون لحظه رسیده که تو آغوش معلم انفجار برای مدرسه شده و اینا تو آغوش معلمشون شهید به شهادت رسیدن. بله. بعد خب تیمای امدادی زیاد شدن،
همکار من اونایی که استارتان رسیدن به حال، بعد دوباره تقسیم کار کردیم و هر چند نفر 4 نفر 3 نفر 4 نفر با دستگاهی که داریم تجهیزاتی داشتیم و تجهیزاتی که مردم آوردن و در اختیار ما قرار داد و خودشون هم داشتن کار می‌کردن با اون تجهیزات، ولی خب با مدیریت آتش نشانی و حالا بالاخره سر اکیپ آتش نشانی که اونجا داشتیم داشتن کار انجام میدادن و خیلی با احتیاط داشتیم کار انجام میدادیم و یکی پیکر شهدا رو از زیر آوار می‌آوردیمشون بیرون و خانواده‌های عزیز بی صبرانه منتظر بیرون اومدن پیکر عزیزانشون بودن. همه خیلی واقعا داد و بیداد میکردن، خیلی بی صبرانه منتظر بیرون اومدن عزیزانشون بودن. هر پیکری رو که ما از زیر آوار می‌آوردیم بیرون، همه می‌آمدن به سمت اون پیکر عزیز که اون شهید نگاه کنه که این شاید دانش آموز خودشون، شاید پسر خودشون باشه، شاید کس کار خودشون باشه که میشناسن. ولی خب متاسفانه وقتی این لحظه رو میدونن که مال خودشون دوباره به همون حالت اولی داد و بیداد میکردن و این پیکرها قابل شناسایی نبودن. ما یعنی آقای زاکری شما اینجوری دارید میگید که کسی اونجا حالا میرسیم زنده نبوده و همه پیکرها متلاشی، خانواده ها به این امید داشتن که پیکر بچه‌شون رو حداقل پیدا کنن، درسته؟ بله. یعنی بدون هیچ امیدی اینکه بچه‌شون زنده باشه میگفتن آن حداقل پیکر بچه‌مون برگرده، پیدا کنین. خیلی سخته و چقدر شما صبوری کردین تو این اتفاق. اجازه بدید که این بخش اول گفتگومون رو اینجا پایان بدیم، بعد برگردیم انشالله بخش دوم گفتگو رو داشته باشیم. عزیزان بیننده خدا قوت به شما، انشالله برمیگردیم با بخش دوم گفتگو. این خون دانش آموزان ماست که روی این قرآنه. آی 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 ننه نخل بلندم رفتی و حالا دلم ریشه. آخ شب و روز قلب صد پارم یه اسبند رو آتیشه داد بیداد. پس اینا گوشه خونه با عکست میکنم صحبت. آخ میام پنجشنبه پیشت اونم با سختی و زحمت داده داد بیداد داد بیداد داد بیداد. ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه. لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم. های جوانای ما برای این جهاد می‌فکرند. امام حسین علیه السلام فرمود مثلی لا یبایع یزید. خب بینندگان عزیز، بخش اول گفتگومون به پایان رسید و رسیدیم به بخش دوم. خیلی ممنونم که میراث رو تماشا میکنید. از اینجا به بعد گفتگومون یک اتفاقاتی افتاده که امید رو به دل پدر و مادری زنده کرده و امروز با یک اتفاق شاید شیرین و شاید تلخ داره به زندگی ادامه میده. من میخوام از آقای زاکری که ادامه گفتگومون رو داشته باشیم تا به اتفاق مهم برسیم. بفرمایید. در حین این که حالا ما داشتیم پیکر شهدا رو از زیر آوار می‌آوردیم بیرون از سمت جنوب، یعنی سمت جنوب مدرسه، بله. همکاران صدا آقای زاکری یه نفر اینجا زنده است. بودو خودم رسوندم به سمت شمال مدرسه، شمال دیوار مدرسه، یعنی همون جایی که آواره اتفاق افتاده بود. گفت یه نفر اینجا زنده است و من که خودم رسوندم اونجا، چون واقعا از بس که این مردم، خانواده‌های دانش آموز عزیز اونجا همه داشتن گریه می‌کردن، هیچ صدایی نمی‌رسید، ولی بچه‌ها با هوشیاری کامل داشتن کار جستجو رو انجام میدادن. دیدم بله یه نفر واقعا زنده است و خیلی آروم با احتیاط گفتم بچه‌ها اجازه من خودم بیام اونجا، باید خیلی آروم با احتیاط کار انجام بدید. خودتون رفتید جلو؟ خودم رفتم اون سر صحنه و اون جایی که نفر زنده بود نگاه دیدم بله یه نفر زنده است اونجا، دمر افتاده، خون از بینیش داره میاد، دستش خونیه
مصطفی بود؟ بله مصطفی رئیسی مقدم بود که بالاخره خیلی از دو طرف ما شروع کردیم که هر چی سریعتر بتونیم اینو از زیر آوار بیاریمش بیرون. در حینی که ما داشتیم آیه رئیس مقدم رو آروم آروم اون تیکه های بتون و سنگ و میلگرد رو می آوردیم بیرون از روی بدنش، کم کم بهش نزدیک دیدیم که با قیچی های هیدرولیک اون میز و نیمکتایی که روی بدنش افتاده قیچی کردیم. میز بود، نیمکت بود، صندلی بود و تیکه های بتون و میلگرد بود. به راحتی نمیشد و من خودم رفتم اون پایین، گفتم من قیچی بدین دست من، رفتم پایین و تیکه های میلگرد رو داشتم قیچی میکردم با قیچی هیدرولیکی داریم توی آتش نشانی هست، قیچی کردیم و نیمکت های اونجا بود، نیمکت تیکه تیکه آرام تیکه کردیم که به آقا مصطفی آسیبی نرسه. و به محضی که حالا بالاخره ما کارمون داشتیم انجام میدادیم، در حدی بود که ما راه رو تقریبا باز کردیم که حالا برای بیرون آوردن آقا مصطفی. شاید بگم دیگه 10 دقیقه بیشتر نمونده بود، نزدیک نیم ساعت تا 40 دقیقه زمان برد تا به اون نقطه رسیدیم. 10 دقیقه مونده بود که حالا ما کارو تمام کنیم. یکی از همکاران صدا زد: آقای زاکری پس بیا بیرون که نیرو اورژانس اومدن، چون من تقریبا نزدیک به 1 میلیون تا 2 میلیون رفته اون زیر اون سقف آوار داشتم کار انجام میدادم. گفت آقای زاکری بیا بیرون تا نیروهای اورژانس اون تزریقات رو انجام بدن اگه امکان دسترسی دارن. گفتم باشه من میام بیرون. اومدن بیرون و بعد نیروهای اورژانس با انژیوکات و سرم دستش بود که حالا برن برای حالا کار تزریق یا تسکین درد آقا مصطفی، و دید که خب نمیشه یه نفر این کار انجام بده. دوباره انژیوکات رو خودش دستش گرفت، سرم داد دست همکارش و گفت من میرم از اون بالا و چون اون انژیوکات رو از اون بالای اون روزنه بدیم بعد دست من تا من بخوام حالا به اون تزریق رو انجام بدم. رفت پایین، بازم نمیتونست، یعنی سخت بود براش که این کار انجام بده. یه لحظه اومد بیرون، نمیدونم بخواد چیکار انجام. در همین من و تیم امدادی بیرون اون حفره وایسادیم منتظر که حالا کار تزریقات انجام بریم ادامه کار انجام بدیم و آقا مصطفی بیارمش بیرون. در همین حین که ما اومده بودیم بیرون، ولی جالب اینجاست که آقا مصطفی در حین که من داشتم کنارش کار میکردم خیلی برام جالب ترجه، خیلی برام جالب، اینو هیچ وقت من فراموش نمیکنم. آقا مصطفی کلاس سوم داشت میگفت آقا چی شده؟ آقا چه اسرائیل زده؟ با همین لحن داشت با من صحبت میکرد. گفتم چی شده؟ اسرائیل زده؟ گفتم آره عزیزم چیزی نیست، اصلا نگران نباش. ولی خب خیلی داد و بیداد میکرد. گفت خب دارم اذیت میشم، منو بیاریم. میگفت اصلا نگران نباش، تو رو میارن بیرون، اصلا بیتابی نکن، الان کار تموم شده میاریم بیرون تو رو. در همین حین منتظر که نیرو اورژانس هم بیرون بودن، منم بیرون بودم، یه دفعه 2 تا موشک بعد از 3 ساعت، یعنی ما این پیدا کردن آقا مصطفی در نزدیک 2 ساعت 3 ساعت طول کشید تا ما اون نه همین روایتی که شما گفتید 2 ساعت 3 ساعت طول کشیده. 2 ساعت طول کشید تا ما بیشتر از 2 ساعت نزدیک به 3 ساعت بود تقریبا که ما آقا مصطفی رو پیدا کردیم. خب پیدا کردیم و همون لحظه من بیرون بودم، اون قسمت حالا آوار بودم، یه دفعه 2 تا موشک دیگه خورد. مردم همه فرار کردن که برن بالاخره پناه بگیرن. شاید دوباره بخواد همینجا رو دوباره بزنه، هیچ جای دیگه رو زد. بله دوباره یه قسمت دیگه درمانگاه آفسالان رو زد که منجر به شهادت یک نفر دیگه شد. بله و 2 تا موشک دوباره بعد از تقریبا 3 ساعت دوباره اونجا همه فرار کردن. ولی من و تیم عملیاتی موندیم که من اصلا بهتم زدم من چیکار کنم اینجا، اصلا نمیتونستم فرار کنم، نمیتونستم پناه بگیرم. فقط همونجا وایسادم گفتم بچا سریع بیا، هر چی میخواد بذار بشه. بالاخره من میبینم که یه نفر اینجا زنده است، وظیفه‌م اینه که در هر شرایطی در هر جوری که این بچه من باید بیارمش بیرون. بالاخره دوباره رفتم گفتم بچا سریع بیاین، معطل نکنید. همون یه نفر بود اونجا. 3 نفر بودن. 3 نفر من اون فقط اون لحظه اون آیه رئیس مقدم دیدم. ولی خب لباس‌های بچه‌ها که همه یونیفرم بودن می‌دیدم که حالا یه 2 نفر دیگه اونجا هستن. ولی خب غافل از این بودم که نفر دیگه هم زنده هست. یه نفر 3 نفر اون در کل بودن، یه نفرشون شهید شده بود و من هم ذهنیدم برای این همه شهدا پیکرش رو که از زیر آوردیم بیرون دیگه فکرش هم نمی‌کردم که 2 نفر یه جا زنده باشن. بعدش خب آقا مصطفی رو آوردیم بیرون، با هر گرفتاری شد آوردنش بیرون. به محض اینکه پای آقا مصطفی رو آوردم بیرون از روی دست آوردیم، چون ما اون پایین تیکه‌های میز و فلزات بود نمیتونیم از بالاخره رو دست گرفتیم آوردیم دست بچه آتش دادیم و آوردیم بیرون و روی برانکارد گذاشتیم و اونو بچه اورژانس تحویل دادیم. شما آقا مصطفی که اومد بیرون رو دیدید؟ نه ندیدم. اونجا نبودید، هنوز نرسیده بودید. خب آقای زاکری
یه نفر رو نجات یه دادی، نفر رو نجات دادیم. فهمیدید که یه نفر دیگه هم هست. هنوز نفهمیدیم. یعنی لحظه‌ای که خب. پاهای آقا مصطفی رو از روی بدن محمد رضا آوردن بیرون، محمد رضا سرش پایین بود. یعنی پای محمد رضا روی گردن محمد رضا بود. این لحظه وقتی من مصطفی آوردم پاهاشو از روی گردن محمد رضا بلند کردم، یه دفعه محمد رضا خودش سرش رو بلند کرد. من صدا بچه‌ها بیان که یه نفر دیگه زنده است. یعنی خیلی برام جالب بود که بعد از 3 ساعت ما 2 نفر یه جا بتونیم زنده در بیاریم، نجاتش بدیم زنده. بالاخره بچه‌ها بوده اومدن و چون لحظه انفجار دیگه بعد از اون انفجار دیدیم دیگه. بله. منتظر بودیم خب شاید دوباره این انفجار اتفاق بیفته، این یه نفر که زنده است هم بیاریمش بیرون. آقا مصطفی خب ما بیرون بردیم، محمد رضا هم اونجا بود. من خودم زیر آوار بودم. محمد رضا وقتی سرشو برگردون به تاق باز اومد، یعنی دیگه روی میله ها میخواست بیفته، گرفتمش. خودم رفتم پامو زیر بدنش گذاشتم و اینو با یه مقدار اومد جلو، دستمو گرفتم زیر سرش، خودش رو سینم خوابوندم که آسیب نرسه بهش. پامو بردم جلوتر و بعدم جلوتر کشیدم که محمد رضا روی سینه خودم بگیرم و دستم گرفتم زیر سرش. یکی از بچهای همکار آتشی که حالا اومد کنار گفت فاس محمد جان شما بیا اینو بگیر، سر پسر رو بگیر تا من بتونم حداقل اون قیچی رو بردارم و آوار رو اون نیمکتا رو قیچی کنم. بالاخره یکی از بچه‌ها دیگه اومد، حالا اون کمک من و ما 3 نفر تقریبا با گرفتاری اونجا بودیم و داشتیم حالا این کار قیچی رو تیکا رو نیمکتا رو قیچی جدا می‌کردیم که بتونیم محمد رضا رو بیارید بیرون. زانوی محمد رضا زیر بین نیمکت و میز گیر کرده بود و اون تجهیزاتی که مادرش خیلی سنگینه. بله. بالاخره با گرفتاری تونستیم که آقا محمد رضا رو هم از آوار بیارید آوار بیرون. از اونجا به بعد دادید دست بچهای امداد، خودتون هنوز زیر آوار بودید. بله. یعنی اون محل بودید، آوردن بیرون. وقتی آوردن بیرون گذاشتن تو برانکار. دیگه من ندیدم. من شما فقط دست ندیدید. به دست کردم محمد رضا رو از روی اون فلزاتی که ما قیچی کردیم با دست بچه‌ها دست کردیم و اینو فرستادن بیرون. شما کی رسیدید اون لحظه‌ای که محمد رضا رو آوردن بیرون رو برانکار؟ من موقعی که رو برانکار بود جلوی در آمبولانس، هنوز آمبولانس به بیمارستان نرفتیم. ما منتظر بودیم که به قول یارو پیدا بشه. اون لحظه‌ای هم که پیدا شد به سختی حرف میزد. بعد ازش پرسیدن که ای چی کارته؟ گفت بابامه، که اجازه بدم من همراهش برم. شما با این اطلاع اون لحظه که رسیده بودید میدونستید خیلی‌ها از این بچه‌ها، یعنی تقریبا همه دیگه 2 نفر من اصلا کلا تو صحنه بودم. خب توقع این که سالم باشه ندارم، ولی خدا گر بخواد نگه بداره شیشه رو زیر سنگم نگه می‌داره. خب آقای زاری عزیز، من یه سوال برام پیش اومد، این که 168 نفر با معلمین با کادر مدرسه و این داستان‌ها شهید شدن. فکر می‌کردید که بچه‌تون سالم از زیر آوار بیرون بیاد؟ واقعیتش نه. اینو معجزه می‌دونید؟ اینو آره، یه معجزه واسه زندگی. خب اون لحظه چه حسی داشتید؟ قابل گفتن نیست. گریه کردین اون لحظه یا توی شوک بودین؟ تو خوشحالی خیلی زیاد. خیلی خوشحال بودین. الان هم اون خوشحالی رو دارید در قیاس با خانواده‌های شهدا که بچه‌هاشون رو از دست دادن؟ یعنی تجربه داغ اونا رو دارم. حساب همون 4 ساعتی که انتظار کشیدم خودش یه داغه. خواهرزادتون فرمودید که بله شهید توی مدرسه بودن؟ بله. خب اجازه میدید ما محمد رضا رو داشته باشیم بیاد کنار ما بشینه اینجا؟ محمد رضا جان بیام. تا محمد رضا میاد اینجا بشینم کنار آقای زاکری بشینیم. آقا محمد رضا اومدن که به قولی راستی آزمایی که و این معجزه خداوند که از بین 168 نفری که شهید شدن و این بدنها تیکه تیکه شده، اربن اربا شده، این که محمد رضا و آقا مصطفی سالم از آوار بیرون میان غیر از معجزه واقعا نیست. اما خب
بذارید از خود محمد رضا بپرسیم. محمد رضا یادته چه اتفاقی افتاد؟ میگی برامون؟ ما تو کلاس بودیم داشتیم بازی میکردیم. خب بعد معلممون بهمون گفت که زنگ میزنم خانواده هاتون که بیان دنبالتون. خب ما گفتیم خانم چی شده؟ بعد معلممون گفت که برید خونه توی تلویزیون میفهمید چی شده. خب برید اونجا تازه بفهمید چی شد. خب بعد موقعی که معلممون رفت بیرون همون موقع موشک رو زد. نفهمیدی چی شد؟ یادته موشک خورد؟ آره. تو چه حالی؟ تو کجا بودی؟ زیر آوار بودم. زیر آوار بودی؟ با قبل اینکه مصطفی؟ بزن؟ میدونستی مصطفی کنارت اون لحظه؟ با هم حرف میزدی؟ نه. خب فکر کردم یکی دیگه شونه. بعدا فهمیدم که مصطفی است. اسمشو پرسیدی؟ آره. خب چی میگفتیم؟ با هم حرف میزدیم؟ آره. چی میگفتیم؟ گفتم وقتی گفتم 3 زور بزن به بالا. خب یه نور کوچیک میدیدم اینقدر. بعدش موقعی که به هوش اومدم یه گازی بود، برای همین بیهوش نفس شده بودی؟ نکشیدم. آره، اولی که زده بود بیهوش شده بودم، دوم که زد به هوش اومدم. بعد نفس که کشیدم دیدم یه گاز سمیه، برای همین نفس نکشیدم. چند دقیقه نفس ما حبس کردم، موقعی نتونستم نفس کشیدم و دیدم دیگه اون گاز نیستش. همون لحظه اول بود تو متوجه شد؟ آره. خب بعد به مصطفی چی میگفتی اونجا؟ گفتم موقعی که گفتم 1 2 3 زور به بالا بزن. مگه چی بود می‌خواستی بلند کنی از اون بدنت؟ نیمکت بود یا نه، سنگ. سنگ بود؟ آره. آوار بود؟ درد داشتی اون موقع اون لحظه؟ پام درد میکرد. با درد میکرد. آره. مصطفی رو میدیدی؟ نه. اون ولی رفیق شهیدت که آقای زاکری میگی 3 نفر بودین اونو میدیدی؟ آره. میدونستی شهید دست شده؟ من یه جای همون گیر کرده بود، کجا گیر کرده بود؟ یه تیکه بدنش خب گیر کرده بود این دستم. بعد موقعی که ما رو بیرون می آوردن من پای مصطفی رو دیدم. بعد فهمیدی که آقای زاکری اومده نجاتت بده؟ آره. اول میدونستی داره مصطفی رو نجات میده؟ آره. بعد مصطفی رو که بردن آقای زاکری شما رو حرف دید. میتونستم بزنم. میتونستی بزنی؟ آره. شده که فکر کنید که اگر محمد رضا نبود من چیکار میکردم؟ فکر کنم که نبود. به این فکر کرده بودیم؟ نه، فکرش هم نمیتونم. اون 3-4 ساعت داغ کشیدید دیگه، فهمیدید؟ خیلی. الان ارتباط دارید با خانواده شهدا؟ بله. اکثری محمد شهدایی رضا رو که می‌بینن چی میگن؟ حرفی میزنن؟ اکثری شهدایی که مالی مدرسه بودن خب بیشترشون من همکلاسیم بودن، دوستان بودن، همسن و سالی خودم بودن، 10-60 بودم. همدردی میکنن. همدردی میکنم. فرقی با بچه خودم نداره. که خدا خواسته که محمد رضا زنده باشه، حی و حاضر در سلامت کامل، این که حتما میخواد آینده یک اتفاق جدیدی رو رقم بزنه، یک شخصیتی بشه که سربلند کنه همه رو و این باقی مانده مدرسه میناب، هم محمد رضا هم مصطفی، شاید یه روزی قرار هست از این منبع تو روایتگر باشی. من اعلام کنم که این بخش دوممونم اینجا به پایان برسه. انشالله محضر یک عزیز دیگری باشیم. اگر اجازه بدید من با شما در این بخش خداحافظی کنم و خانم آزادی انشالله به جمع ما اضافه بشن. خیلی ممنونم از شما بینندگان عزیز. بخش دوممون به پایان رسید.
بریم و برگردیم انشالله بخش پایانی و بخش سوم. ممنون. به بخش سوم و پایانی گفتگومون رسیدیم. محضر خانم آزادی هستیم، همسر جناب آقای زاکری که در این بخش همراهی می‌فرمایند. عرض به حضورتون که ما قصه‌مون به اینجا رسید که آواربرداری شد و آقا محمد رضا الحمدلله به اتفاق آقا مصطفی به هر حال سالم از زیر آوار بیرون اومدند بعد از 3 ساعت. بعد از 3 ساعت. حالا که گفتید صحبت سر ساعت شد، شما چند ساعت طول کشید تا مأموریتتون به پایان برسه؟ ما دقیقاً 28 ساعت یک سره بدون وقفه تمام همکار آتش نشانی و مردم کمک کرد. یعنی اصلا شما هیچ وقفه‌ای نداشتیم. چه ساعتی رفتید منزل؟ تقریباً نزدیک ساعت 6 غروب بود. 6 غروب؟ بله. 6 غروب همون روز دوم. بله، روز 10 روز نهم که اتفاق افتاد. ما روز دهم تا روز دوم روز دهم اونجا بودیم که روز دهم پایان عمل رو اعلام کردیم. ساعت 6 بعد من رفتم خونه. روز یکشنبه در واقع. خب خانم آزادی، من سلام میکنم به شما. از سلام و ادب. زنده باشید. سلامت. بفرمایید. بسم رب شهداء و صدیقین. از سلام و ادب و احترام دارم خدمت بینندگان. ایام سوگواری آقا ابا عبدالله رو تسلیت میگم. انشاءالله که بتونیم یکی از رهروان راستین این امام همام باشیم. خانم آزادی، آقای زاکری رسیدن خونه ساعت 6 غروب. نزدیک 7 بود تقریبا که رسید خونه. چی شد؟ اومد خونه، لباساشو، حالا همه لباسش پاره و خونی شده بود، هم یونیفرمش و هم شلوارش. بعد گفت که میرم حموم. رفت حموم، از حموم گفت یه چیز برام آماده کن که بخورم که گوشتم. که 28 ساعت و چیزی نخوردیم. بعد به من گفت صدا زد ناخنگیر برام بیار. ناخنگیر رو بهش بدم، برام خیلی جالب بود چون هیچ موقع اتفاق نیفتاده بود که تو حموم بگه ناخنگیر برام بیاری. اومد بیرون از حموم، بهش گفتم که ناخنگیر رو برای چی می‌خواستی؟ گفت فعلا بماند. گفتم نه واقعا ناخنگیر رو برای چی می‌خواستی؟ و گفت حقیقتاً بچه‌هایی رو که از زیر آوار در می آوردیم متاسفانه خیلی هاشون مغز متلاشی شده بود و مغزا رو که جمع می کردیم چون ناخونم بلند بود یه ذره از مغزا زیر ناخونم مونده بود، برای همین خواستم کوتاش کنم که حالا چیزی نمونه از اجزا تو بدن من. دیگه همومش رو کرد، اومد غذاشم خورد ولی نزدیک 2 روز بود هیچ صدایی از آقای زاکری بلند نمی شد. در سکوت بود، یعنی هنوز این صحنه براش خیلی دردناک بود. دیگه حالا غذاشو خورد و گفت میخوام یکم استراحت کنم. اون شب که تموم شد روز بعد خود دوباره رفت اداره و برگشت، دیدیم نه جریان چیه؟ صحبتی نمیکنه، میگه نمیدونم توی شوکی هم که هنوز باور نمیکنم اون اجسادی رو که ما اونجا دیدیم، چون میگه بدنایی رو جمع میکردیم که دل و روده کامل اومده بود بیرون و تشخیص نمیدادیم که این مثلا مال کیه مال کی نیست. تنها کاری که حالا خودشون میگفتن انجام میدادیم، اگه مثلا حالا گاهی وقتا یه دست راستی پیدا میشد سعی میکردیم حتما یه دست چپی همراهش بذاریم، ولی اینکه مطمئن باشیم این مال فلانیه واقعا نمیشد تشخیص بدیم. شما پسرتون که تو اون مدرسه نبود؟ نه، ولی 2 تا از دوستای پسرم اونجا بودن که همون لحظه مادراشون در ارتباطی؟ بله کاملا. چجوری هم دردی میکنید با مادرشون؟ والا روز اول به اصرار پسرم بود که رفتیم خونهشون. بعد از این جریان نمیدونم واقعا روز اول ایمان رو تو بغلشون گرفتن و فقط گریه کردن که به یاد علی اکبرش.
چون حالا گاهی وقتا رفت آمد خانوادگی داشتیم و حتی روزی که اجساد رو داشتن دفن میکردن من یه نز ایمان رو گم کردم تو مراسم. بعد میگشتم دنبالش، یه دفعه یال جسد علی اکبر افتادم. رفتم سر جسد علی اکبر، حالا دشت جنازه که میخواستم بشن دیدم ایمان اونجاست و داره با بابای علی اکبر دستش تو دست ایمان بود و داشتن گریه میکردم و هم دیگه. شما خودتون مربی هستید؟ بله من دبیر مدرسه دبیرستانه. بله. تو مدرسه شجره هم بودید؟ نه تو مدرسه شجره نبودم، ولی پارسال به عنوان سرگروه برای بازدید مدرسه رفتم. بعد تو این اتفاقات و تو این حادثه ها و تو این روایت ها کدوم خانواده شنیدید که روایتش رو خیلی براتون سنگینه؟ یکی از بچه ها همیشه مداحی حضرت ابوالفضل رو داشت. کربلا رفته بودن با خانواده‌اش، اونجا با مامانش میگفت که برام یه مشک بخر که من میخوام عباس بشم. و جالب برای من اینجا بود که این صحنه، حالا چون دوست و آشنا بودیم میرفتیم میومدیم صحبت میکردیم، روزی که جسد این بچه پیدا شد 2 دست نداشت. یعنی این واقعا برای من خیلی سخت بود، چون جزء حادثه هایی بود که خیلی دردناک بود و همیشه خودش میگه من حضرت عباسم و واقعا حادثه تلخی بود. به نظر شما چه درسی میشه گرفت از این اتفاق؟ فکر میکنم درسی که من خودم حالا گرفتم تو این مسئله، اول صبر و استقامت و پایداری بود. چون هر کس رو نگاه میکردی به نوعی یه داغی رو سینه داشت و صبر ما هم برمیگرده به صبر حضرت زینب. فکر نمی کنم بانوی بالاتر از اونو داشته باشیم که بتونه این رو جایگزین اون بکنیم. یادگاری ما از شما برای مخاطبین صبره. آقای زاکری شما چه نکته‌ای دارید و شاخصه‌ای که میتونید اون صحنه‌ای که بله. اتفاق افتاد تا دقایق آخری که ما اونجا بودیم، خب خیلی از شهیدان خانواده هاشون نمیدونستن که بچه هاشون یا حالا بردن بیمارستان، چون اطلاع نداشتن. دنبال این بودن که شاید پسرشون یا اینکه خانوادهشون، چون معلمون اونجا بودن، دنبالش میگشتن تا دقایق آخر که ما، یعنی هیچ وقت ما راه نکردن، این انتظار رو داشتن که احتمال یه نفر شاید از خانواده خودشون، از پسر خودشون، دانش آموز خودشون، از خانواده‌شون اینجا زنده باشن و این انتظار ناامید اصلا نبودن. انتظار اینو داشتن که تا دقایق آخری که ما اونجا بودیم دنبال این بودن که خب حالا شاید یه نفر اینجا زنده باشه و خانواده خودش باشه. این انتظار واقعا خیلی برای من جالب بود. در اوج ناامیدی امید داشتن. ان شاءالله که عاقبتتون بخیر بشه و ما رو هم دعا کنید که ما ذره‌ای تونسته باشیم دینی که به گردنمون هست، مخصوصا به شهدای میناب، ادا کرده باشیم. حتی یک سر سوزن باعث افتخار ماست. از بینندگان عزیز هم که صبوری کردن و قسمت دوم میراث رو تماشا کردن، من کمال تشکر رو دارم. دعای عاقبت به خیری و تعجیل در فرج رو انشالله داشته باشیم. از شما ممنونم. شبتون بخیر. تا قسمت بعد از میراث، التماس دعا یا علی.